0630312 01787227085 +491785613661. وی سلیشلی نوی نمره کتوری آمد دال میبخشین ما میره به فارسی صحبت داشتم دیگه ما این تلفن هایی که جراوان کردیم یک تلفن بالاییش ممکن کار نکنه دو یا سه تلفن دیگه شما اگر تیر کنه میتونین با ما تماس بگیرین در غیر از او کوشش کنین که روابطی را قایم کنین با آقای بایدن با آقای سونیک از صدر اعظم انگلستان با صدر اعظم اسرائیل بنیامین نتانیاهو با رئیس جمهور اوکراین آقای ولادیمیر زلنسکی با آقای رئیس جمهور جرمنی که اولف شولز و وزیر خارجیشان انسان بسیار شریف هستند با مسئول امنیتی شولز که یک آدم بسیار شریفی هست که به نام مسئول داخلی امنیتی یا خاد داخلی جرمنی یاد میشه که مسئولش هست او آدم اصلا در تاریخ 22 فوریه 2023 چیز داشتن مصاحبه داشتن با پروگرام آشنا. شما پروگرام آشنا با خانم لینا روزبی تماس بگیرین اونا اسم و ولد از مسئول امنیتی جرمنی را دارن که اونا مسائل امنیتی ما خیلی قابل تشویش است. شما فکر کنین که ما به منزل ما را جا به جا کردین که در این منزل دروازه بسته نمیشه. این خاکرها در اینجا ایرا قصدی ایرا واماندین که اگر کدام کس داخل شما را بکشه هیچ نوع پرسانی نکنن. در مقابل ما یک طبیعی سومالی را جا به جا کردن که طبعا هم با مواد مخدره عین افغانایی که در اصطلاح در کمپ ما را جا به جا کردن در اتاق 120 در میبرخ کوبل اونجا هم و بدترین حالتش ایست که این اتاقا در اینجا چیز ماندین به نام اینی کامره را موندین و این کامره ایست که اصلا نه تنها به اصطلاح مرا تعقیب میکنه یا تصادع مرا وجود ثبت میکنه یا به اصطلاح بلاک میکنه تمام چیزی که به شما روان میکنه برای حذف میکنه غیر از این چیزایی دارن که شوک یعنی به اصطلاح یک حالت دیگه به وجود میارن که در اتاق حتی چیزایی که اینجا پلاستیکی است اینا یکیش با دیگهش به اصطلاح تماس پیدا میکنه و یک صدای بسیار عجیب ایجاد میکنه که حتی 2 بجه شب آدم از خواب بیدار میکنه 3 بجه شب که جنایات بسیار کلان است و اینا مواد کیمیایی مواد رادیواکتیفی را آوردن اینجا توسط یک خانم است در منزل 2 از چیزی 3 منزله که ما چیزش براتون روان کردم. شما میبینین اونجا عکس دیروز فیلم گرفته بودم براتون روان کردم. شما دوسایی کنین که در این منزل که من کردم منزل 3 امی وسایل استخباراتی بسیار قوی است که اصلا باید برای افراد دولتی داده شود نه برای مخالفین یا کسایی که به اصطلاح طرفدار حماس هستن طرفدار حزب الله هستن طرفدار طالبان هستن طرفدار الشباب هستن. این افراد باید ایره نگرن. اما اینجا برای داده شده و این خانم اینی میل بالای سر من میگرده بسیار تشویش داره که من این را اگر تیر کنم یک مصیبت دیگه برشان چرا عالمه برشان به جهان خبر دادم که ما موفق شدیم این خاکرها دیگه از اروپا سقوط میکنن. پوتین این 100 میلیارد که در سال به اصطلاح توسط ازیا از دادن مالیه از آوردن مهاجرین از بسیار کارهای جنایات دیگه و در این وقت مواد کیمیایی را که میارن و حتی موشایی که به اصطلاح اونا چی بودن مریض بودن یا مواد کیمیایی برشان داده شده در لابراتوار رو آوردن اینجا انداختن از یکی بچه را از مریض بسازن بکشن از طریق از اون را بکشن. شما افغانم شما خیره برسانن در یک جای ما خود نمیتونیم که شما با ما یک وقت زنگ زده که ما میتونیم به پیشتان چطور پیش من آمدن میتونیم. شما اگر در اینجا نمیتونین بیاین به مراجعه کنین مرا در فرانکفورت بخواین. ما دور نیستیم تقریبا نیم ساعت را ما فاصله داریم از فرانکفورت. در فرانکفورت در مراکز چیز شما را میپذیرن اونجا ما را میبینین حوادث هم میشنوین
و قضایا رو میشن که چرا یا آدم ها 2 سال نمیپذیرن مهاجرت ما را، چرا یا 2 ساعت یورو برام میتن که من در اصطلاح در چیز اخراجی هستم. یعنی مرا میگن که مرا تو رو باید کجا برم، پیش طالبا روان میکنن، پیش در اوکراین روان میکنن که طرفدارای پوتین ما را بکشه، کجا ما را روان میکنن. خودتان فکر کنی کجا برو. از بروکسل زدند و میجا آمدم جرمنی، حالا از جرمنی بزنند ما خیلی کجا برو. میگه برو. رئیس مهاجرین به خاطر که رئیس مهاجرین اصلا از اینا بسیار میترسه، آدم خوبی است، رئیس سوسیال نه، آدم خوبی است، اینا کلش میترسن. میگه برای از کشور برای کجا برم، حالا خوش ما بوین ما کجا برم جاش حالا پاسپورت ما دوزی کردیم، ما رفتیم از سفارت افغانستان یک سند جور کردیم، به سند خمرا نه امریکا میمونن نه انگلستان میمونن، پیش برادرم برم برای نمیمانن. ما کجا برم، در کدام سند و کدام اساس ما برم؟ برای اینجا نگاه کردیم همه قدر کوشش میکنم که از گشنگی نمارم، خلاص پیش کسام نمیرم. چرا یا افغانا دوستی داریم ما نمیخوایم که یک روابط وجود داشته باشه، یا نام ما را میفهم یا مبارزات ما را خبر دارن در افغانستان، در اوکراین، اکثرش در اوکراین بودن، اینا میفهمن که من کدام اساس داشتم و به او خاطر تقاضا میکنم ازتان. ما ببینیم که اگر اینجا به فرانسوی هم هست که این فرانسوی ها را خبر کنین، به خاطر که فرانسوی ها وظایف بسیار عمیقی را در قبال ما همیشه انجام دادین. ما خیلی خوش هستم ازشان و به اون برسانین، با آقای مانوئل برسانین، با پادشاه بلژیم برسانین، آقای فیلیپ آدم بسیار خوب است. بگوین که شما این نفر ملاقات کردی، کل حوادث برتان گفت، بعد از حوادث شما به او خبر نکردم، بعد از ملاقات شما او را قریب میخواستن پوتین داد وظیفه که او را بکشن، به خاطر که از 22 سال زندگی به اصطلاح خراب پوتین بر شما افشا کرد و خود زندگی خود خراب از اونموجه خراب شد زندگی ما تا این لحظه که پیش شما هستم. دیگه فکر کنین یک چیزی شما هم سر به فکر کنین. ما باید ببینیم که در فرانسوی میتونیم شما را با کس برسانین این قضیه ها را که یا بشنون اینطور. خوبی حوادثی که به شما خودم صحبت کردم به او سطح در فرانسوی یا در انگلیسی نامده. ما Un grand salut de ma part, en tant que militant international des droits de l'homme avec une expérience depuis... ما نتونستم میره بفهمم که اولش چی گفت. من تکرارش میکنم. Chers citoyens afghans, où que vous soyez, acceptez un grand salut de ma part, en tant que militant international des droits de l'homme avec une expérience depuis 2006. À mon adresse où je vis en République fédérale d'Allemagne, dans la fédération de Hesse, dans la ville de Bruchkoll, la semaine dernière, j'ai reçu diverses offres, critiques et insultes en relation avec la révélation des activités criminelles d'Ahmed Karzai, Ashraf Ghani et Abdullah Abdullah, où ils ont reçu une aide financière de l'Amérique et de l'Europe d'un montant de 3000 milliards de dollars américains en Afghanistan sur une période de 20 ans. L'arrivée des troupes de l'OTAN en Afghanistan, ces sommes ont été transférées pour restaurer l'Afghanistan de la dévastation complète après l'invasion inhumaine du dictateur Brejnev. Semblable à l'invasion du dictateur néofasciste Poutine en Ukraine avec ces sommes, il a été possible de construire l'Afghanistan comme le chêne d'aujourd'hui et pour de nombreuses années. Mais malheureusement, Ahmed Karzai s'est rendu à Trump, a accepté sa recommandation de renforcer l'amitié et l'amour pour Poutine, et après que Poutine soit arrivé au pouvoir en Fédération de Russie. Avec l'aide du futur parrain de Poutine, Medvedchuk, par l'intermédiaire d'un agent du KGB de l'URSS. Un ami proche de Medvedchuk, diplômé de l'école militaire d'Odessa en Ukraine. Il a ouvert la voie de Karzai à Poutine et pour Poutine, ce citoyen afghan a ouvert la voie aux grandes entreprises avec son frère, ses 2 frères et sœurs et son père Ahmed Karzai comme destinataire d'armes talibanes contre les forces de maintien de la paix de l'OTAN en Afghanistan. Mais du matériel militaire. Des pierres précieuses, dont l'ambre ukrainien et la récolte dont Poutine a fait passer clandestinement en Afghanistan en échange. Ces trains de transport sont arrivés à Moscou à Poutine avec une somme d'argent colossale pouvant atteindre 1,5 billion de dollars américains, et cela a continué de 2000 à 2021.
Après l'arrivée au pouvoir de Trump aux États-Unis en 3 ans, son code, sur la recommandation de Poutine, a été libéré de prison par le Mollah Abdul Ghani Bradora et un traité qatari artificiel a été créé. Pour l'argent, ils ont préparé un traité corrompu parmi les officiers de l'armée afghane. Sur la recommandation de Poutine, Trump ont secrètement donné volontairement le pouvoir le 21 août 2021 les talibans en Afghanistan pour installer M. Biden. Trump n'a laissé à Biden aucun choix. Si Biden n'exécutait pas l'ordre criminel de retrait de Trump soldats d'Afghanistan, il devrait alors répondre devant leur mère de la mort de chaque officier et soldat de l'OTAN. Si vous avez exécuté les ordres de Trumpo, si vous avez été témoin alors que Poutine et Trump, deux assaillants et complices, buvaient du champagne et criaient au sommet du monde. Cela ne s'est plus jamais produit dans l'histoire des États-Unis. Et Poutine, dès la première heure après la réception de la contrebande de ses 1,3 billion de dollars américains. Poutine a ensuite construit criminellement un arsenal nucléaire et un complexe de missiles en Iran afin d'attaquer son allié le Hamas et le Hezbollah avec l'aide de Poutine. Et Trump du pays secrètement dans le grand pays d'Israël, dont le pays est le conservateur, le coordinateur et le régulateur de l'économie mondiale et de la stabilisation dans le monde. En faisant équipe avec l'équipe d'innovation, l'Exara. Nous rendrons de Poutine 1,5 million de dollars d'aide américaine et européenne de 2000 à 2021 à l'Afghanistan et 1 milliard d'aides américaines et européennes de 2005 à 2020 à l'Ukraine. lexarcarina@gmail.com Mot de passe, carinalekcar2000@gmail.com Adaf à des téléphones, plus 49 1577 2129748. Nouveau numéro, 01 52 10 63 03 12. 01 787 227 085. Plus 49 178 561 3661. по французски тоже слышали. Я, может быть, сейчас включаю еще раз на английском, чтобы это было отдельно. Но если не получится, не забудьте, пожалуйста, обстоятельства. То, что я победил, это ваша гордость. Что гражданин Афганистана успел сделать культурную революцию в Европе через 24 года пребывания неофашиста Путина, который он захватил через это мафия с Хакарас, Косово и Сербия, полностью экономики Европы до нуля довел. И все это 100 миллиардов в год, теперь они могут его в ближайшее время видеть на казне گسودارستا. شما ما با روسی گفتم فکرم نمیشه یکان دفعه. شما بفهمین که من یک غرور بسیار کلانی داشتم که تانستم که به اصطلاح وظایف خود انجام بدم که امروز 100 میلیارد اروپا میتونه به افتخار هموطنش با آقای جلیلی هدف بتونه به اصطلاح بودجه دولت به وجود بیاید که این از راه‌های مختلف از طریق خاکرهای بین‌المللی پوتینی در مدت 24 سال حفظ شده بود و امروز ما او را آزاد کردیم که او میتونه یک ثباتی را در اروپا به وجود بیاره که دیگه ناراحتی اروپا ختم شود و هیچ نوع محتاجیتی به حساب گاز، نفت یا دیگه قضایای به کشورهای روسیه یا اطرافش نداشته باشن. ولی که در روسیه ما باید وظایف بسیار خوبی را انجام دادیم تا بتانیم که به اصطلاح با مرگ نوالنی دولت دموکراتیک ایجاد کنیم و جزای خود آقای پوتین و طرفدارانش مثل که در اوکراین برشان میسر ساختم آماده میکنیم. انشالله تعالی یک دولت دموکراتیک روسی ایجاد میشه که مردم روسیه مردم بسیار با احترام هستن، مردم بسیار پیشرفته هستن از نظر مغزی. اونا میتونن که همکار اروپا باشن، همکار متحد امریکا باشن، همکار چیز همو افرادی که در سنات امریکا با یک جا شدن با شمول آقای ترامپ، اینا خائنین هستن. اینا باید از پروسه دولتداری بیرون شون
و یک دوره دیگه باید حتما دموکرات ها حکومت کنن تا ثبات اروپا سقوط نکنه، تا ثبات ناتو سقوط نکنه و پنتاگون باقی بانه که یک ثبات بین‌المللی است. با امیدی دار ما ببینیم که میتونم در به انگلیسی را تکرار کنیم، شما ای را بشنویم.